من آزادم رها و سبکبال، در کوه‌های بلند و آسمان آی کبود، با ستاره ها هم نوا، با ماه در راز. هر نفس هر نگاه قصه‌های از پرواز، عاشق سبزی جنگل و بوی گل‌های بهاری، نسیم صبحگاه مرا میبرد به خاطره ها. برگ‌های پاییزی چون رقصانان در باد، باران زمستان نغمه آزادگی در گوشم، بی‌قید از قوانین آدمیان با کودکی میدان. زیر گنبد آسمان آبی، روی چمنهای نرم، رقصان خیس از باران و غرق در زلالی آب. آوازم با صدای آبشار و مرغای دریایی میزد. موهایم باز و سیاه، چشمانم خیره و نافذ، و با هر نغمه نیمست میشمم، میرقصم و پرواز میکنم. عاشق شعر، هنر و هر جلوه زیبایی، پرواز در آسمان و تمام کده کشانم. با لبان همیشه خندان و دل پر از نور، همراه گلها و نسیم در آغوش طبیعت راه. می همچون روح با من میرقصد و شادی میآفرید. ماه در شبهای تار، شاهد نجوای دل من. هر ستاره رازهای آزادی و شادی را نجوا میکنند. زندگی یام قصه‌هایی است از پرواز و شادی، از کوه تا دریا، از جنگل تا آسمان، رها و جاودان.